So the outline of the talk, we're going to talk about the background and indication for airway clearance. And then امروز قرار است در مورد پیش زمینه و کاربرد پاکسازی راه‌های هوایی در بیماران سیستیک فایبروسیس صحبت بشه توسط آقای دکتر صادقی. And then manual airway clearance and breathing techniques. و سپس تکنیک‌های دستی پاکسازی راه‌های هوایی و تنفس در بیماران سیستیک فایبروسیس توسط آقای مارسین مدی و خانم دنیس گیبز توضیح داده خواهد شد. So as you know, cystic fibrosis is a genetic defect. Because there is a defective gene. خب همونطور که میدونید بیماری سیستیک فایبروسیس یک بیماری ژنتیکی است و وقتی که یک ژن معیوب وجود داشته باشه that the defective gene will cause a defective protein. That protein is called cystic fibrosis transmembrane regulator. For short, it's called CFTR. این ژن معیوب باعث تولید نوعی پروتئین معیوب در بدن میشه به نام CFTR. And that protein is responsible for the chloride channel across the cell membrane. و این پروتئین مسئول نقل و انتقال کلور در سلول‌های اپیتلیال مجاری تنفسی است. And because that channel is not working, that mucus is very thick, and that causes inflammation, infection, and obstruction. وقتی این کانال کلور و سدیم کار نمی‌کنه باعث تولید خلط غیر طبیعی و ضخیم میشه، غلیظ میشه در راه تنفسی و انسداد راه تنفسی رو ایجاد میکنه که منجر به عفونت و در نتیجه بروشکتزی و بیماری‌های التهابی ناشی از اون میشه. And that would lead to permanent lung damage, airway damage, and called bronchiectasis. و این باعث یک آسیب طولانی مدت و نهایی در بافت ریه میشه به نام بروشکتزی یا گشادی غیر طبیعی راه‌های هوایی. So what are the reasons for airway clearance? بنابراین ضرورت پاکسازی راه‌های هوایی در این بیماری برای چی است؟ Because in CF, as we mentioned, there is an abnormal protein. خب همونطور گفتیم به خاطری که در بیماری سیستیک فایبروسیس یک پروتئین معیوب به CFTR وجود داره. And that causes airway obstruction. و این پروتئین نهایتاً باعث انسداد راه‌های هوایی میشه. And that causes recurrent respiratory infection with inflammation and causes leading to airway damage. و در نتیجه این عفونت‌های مکرر باعث التهاب مجاری تنفسی و نهایتاً تخریب بافت ریه میشه. So this airway clearance uses patient maneuvers or devices to improve that mucociliary clearance and augment the cough. در نتیجه بیماران برای این روش پاکسازی راه‌های هوایی از مانورها و وسایلی استفاده می‌کنند که باعث بهبود وضعیت پاکسازی مجاری تنفسی توسط موجک‌های موجود در راه‌های هوایی و افزایش سرفه و تحریک سرفه در این بیماران میشه. So airway clearance therapy is the process of improving the efficiency or efficacy of the mucociliary escalator as well as elicit a cough. درمان پاکسازی راه‌های هوایی شامل پروسه‌هایی هست که طی اون عملکرد پاک کردن راه‌های هوایی و همچنین ایجاد سرفه بهبود پیدا می‌کنه. And airway clearance therapy is at the center of chronic therapies necessary to maintain lung health in individuals with cystic fibrosis. این درمان در واقع مرکز ثقلی در درمان مزمن بیماران سیستیک فایبروسیس هست که برای حفظ سلامتی ریه‌ها ضروری است. The order of therapy in CF is very important. You start with bronchodilator therapy, which is your albuterol. ترتیب استفاده روش‌های درمانی در بیماران سیستیک فایبروسیس خیلی مهم هست
به این ترتیب که شما با یک گشاد کننده های راه های هوایی مثل البترول شروع میکنید. Then hypertonic saline. بعد از محلول های نمکی هایپرتونیک یا غلیظ استفاده میکنید. Followed by palmozyme. آنزیم پولموزایم آنزیم دیگری هست که استفاده میشه. But airway, then followed by airway clearance therapy. و بعد از اون از درمان‌های پاکسازی راه‌های هوایی استفاده می‌کنیم. And at the very end is inhaled antibiotics because you want the antibiotics to stay there after you clear the airway and kill the infections or control the infection. در نهایت از آنتیبیوتیک‌های استنشاقی استفاده می‌کنیم برای اینکه باید درمان نهایی باشه که بعد از اینکه پاکسازی انجام شد این داروهای استنشاقی استفاده بشه که عفونت رو کنترل کنه. When should airway clearance be initiated? چه زمانی پاکسازی راه‌های هوایی در این بیماران باید شروع کنیم؟ So in countries that there is no newborn screening for cystic fibrosis, در کشورهایی که سیستم غربالگری بیماری سیستیک فایبروسیس در نوزادان وجود نداره، cystic fibrosis is diagnosed later in life compared to countries that there is established newborn screening. این بیماری در مقایسه با کشورهایی که سیستم غربالگری دارن دیرتر تشخیص داده میشه. Therefore, airway clearance should be initiated soon after diagnosis. بنابراین در این کشورها باید درمان پاکسازی راه‌های هوایی بلافاصله پس از تشخیص شروع بشه. A few general points. So, airway clearance therapy should be administered on an empty stomach, and it is best to administer before feeding. چند نکته در مورد درمان پاکسازی راه‌های هوایی وجود داره. یکی اینکه باید این درمان حتما با معده خالی انجام بشه و بهترین زمان انجامش قبل از وعده‌های غذایی هست. Type of airway clearance therapy should be based on the principles of personal medicine. نوع درمان پاکسازی باید بر اساس اصول پزشکی شخص محور یا پروفایل ژنتیکی بیمار انتخاب بشه. Any type that you choose is best for that individual, but what we are going to emphasize today is the manual chest physical therapy and breathing techniques that's universal to every age group and every individual. اون بخشی که امروز می‌خوایم صحبت بکنیم اون پاکسازی راه‌های هوایی دستی هست که برای هر نوع سن و هر جنسی بدون در نظر گرفتن اون پروفایل ژنتیکیشون کاربرد داره. I just want to mention this point because recently I had lots of requests from patients with significant or severe lung disease. Among people hospitalized for an acute exacerbation of CF. میخوام امروز این سوال زیادی میشه در مورد بیمارانی که به وضعیت متوسط یا شدید درگیری ری دارن. اینو بگم که یک مطالعه انجام شده that found that the use of non-invasive ventilation as an adjunct to airway clearance therapy in adults with moderate to severe lung disease significantly improves FEV1 and fatigue. در این مطالعه مشخص شده در بین بیمارانی که برای وضعیت حاد تشدید یافته بیماری سیستیک فایبروسیس بستری میشن استفاده از تهویه غیر تهاجمی به عنوان درمان کمکی در بیماران بزرگسالی که بیماری متوسط تا شدید دارند به صورت قابل ملاحظه‌ای باعث بهبودی ایندکس FEV1 در تست ریوی و بهبود خستگی در این بیماران میشه. This is the last slide. I just want to mention different types of airway clearance therapy and none superior to another. این آخرین اسلاید هست که Oh, we lost you. Are you still there, Dr. Damiko? Yes. در مورد انواع مختلف پاکسازی راه‌های هوایی میخوام صحبت کنم. So it's percussion and postural drainage, PEP therapy,
active cycle of breathing techniques, autogenic drainage, oscillatory PEP devices, high frequency chest compression devices, and exercise. خب این انواع این تکنیک ها شامل یکی دق کردن و درناژ وضعیتی در بیماران هست، استفاده از وسایل ایجاد فشار مثبت بازدمی هست، تکنیک های سیکل فعال تنفسی، تکنیک های پاکسازی هوایی به کمک کنترل تنفس، استفاده از وسایل ایجاد فشار مثبت بازدمی به کمک ارتعاش و ویبریشن و در نهایت استفاده از وسایل ایجاد فشار بر روی قفسه سینه با فرکانس بالا و نهایتاً ورزش است. So this is the end of my presentation. The main practical aspect is with Denise and Marcin. So thank you very much. Thank you, Dr. Samipur. Okay. All yours. Okay, good morning. Hi, everyone. So we're going to talk, صبح خیر about manual chest PT first. ما امروز ابتدا درباره فیزیوتراپی دستی قفسه سینه صحبت می‌کنیم. First, we'll start with the baby or infant. در ابتدا با یک برای بچه‌های شیرخوار شروع می‌کنیم. There are several points that you want to make sure is being done when doing chest PT. چندین نکته هست که باید موقع انجام فیزیوتراپی سینه در نظر بگیرید. First, you want to make sure that the baby has not eaten. So you want to do chest PT before they eat. نکته اول این که باید مطمئن بشید که فیزیوتراپی قفسه سینه رو قبل از غذا خوردن انجام بدید. بنابراین مطمئن باشید که شیرخوار چیزی نخورده باشه، شیر نخورده باشه و معده خالی باشه. Secondly, never over bare skin or very thick clothing. Thin clothing is best. نکته دوم این که هیچ وقت فیزیوتراپی رو روی شیرخوار در حالی که بدنش لخت هست یا زیاده از حد پوشوندیدش انجام ندید. یک لباس نازک برای فیزیوتراپی بسیار مناسب است. You also want to make sure you have a cupped hand, never a flat hand. Always a cupped hand. همواره از دستتون به شکل فنجانی استفاده کنید برای انجام فیزیوتراپی. هیچ وقت دست مسطح استفاده نکنید. So for an infant, which is a child that's from 0 to about 1 years of age, you're going to do 4 positions of percussion. در بچه‌های شیرخوار که معمولاً تا سن 1 سالگی گفته میشه، ما 4 پوزیشن و موقعیت مختلف رو استفاده می‌کنیم برای فیزیوتراپی دق کردن. So first we'll start with side lying. So you're going to do this on the left side and the right side. خب در ابتدا شروع می‌کنیم با حالت پهلو قرار دادن در سمت راست و سمت چپ شیرخوار. There's a lung tissue underneath the armpit, so you want to have the baby's arm up over their head. دست شیرخوار رو روی سرش میگذاریم به خاطر اون بافت نرمی که در ناحیه بازوی کودک وجود داره. You can feel along the side where it's still hard, where the ribs are. That's where you want to put your hand. You don't want to put your hand over the soft portion of their trunk, only over the hard portion. شما با دستتون میتونید ناحیه دنده شیرخوار رو لمس کنید و همواره قسمت دنده شیرخوار رو فیزیوتراپی میدیم و قسمت شکمی پایین‌تر از دنده ها رو دست نمیزنیم. You also want to make sure that your wrists stay floppy and that you're not using your arm to do the motion, but using your wrist. حتما در نظر داشته باشید که از مچ دستتون اون هم به حالت فلکسیبل و انعطاف پذیر استفاده میکنید. از بازو هیچ وقت برای این کار استفاده نکنید. So you perform the percussion for 2 minutes in each position, and it's normal to hear a popping sound. بنابراین در هر موقعیت حدود 2 دقیقه اون از تکنیک دق کردن استفاده میکنیم و در حین دق کردن شما صدای
تق تق رو باید به ملایمی حس کنید. If the baby is attending to a toy in front or maybe to a sibling in front, it's okay to have them facing outward. But if it's just you, it'll be good to be facing inward so you can see the baby's reaction to your clapping. بنابراین اگر که فقط خودتون هستید بهتری که بچه رو روبروتون قرار بدید که بتونید صورتش رو و حالت چهرهش رو ببینید اگر کسی نیست که از روبرو بچه رو چک میکنه براتون. Okay, so you've done 2 minutes on this side, so now you will turn them to the other side and do the same thing again. 2 minutes. خب حالا که یه سمت بچه رو پروسه دق کردن انجام دادیم، بچه رو میچرخونیم روی سمت دیگرش و 2 دقیقه هم در اون قسمت سمت دیگرش همین پروسه رو انجام میدیم. So now you can do the front is the third position. So either they can lie flat this way. خب حالا بچه رو به پشت قرار میدیم و میخوایم قسمت جلویی رو فیزیوتراپی انجام بدیم. شما میتونید یا اینکه بچه رو در حالت مسطح بخوابونید روی تخت و به این شکل قفسه سینه رو فیزیوتراپی کنید. And often around 4 months of age, babies like to sit up a little bit more because they have better head control. So you can do the front this way also. بعد از سن 4 ماهگی که بچه‌ها کنترل سر خودشون رو بهتر دارن به خاطر ماچای گردنشون، میتونید بچه رو اینجوری در بغل بگیرید همونطور که در شکل مشاهده میکنید و فیزیوتراپی قفسه سینه رو به این شکل براشون انجام بدید در قسمت جلو. The last position is on their tummy and you're doing the percussion on their back. آخرین پوزیشنی که برای شیرخوار انجام میشه حالت خوابیده روی شکم هست و در ناحیه پشتی اون عمل دفع کردن رو انجام میدیم براش. You can also do the same position while holding them, which makes it very similar to burping a baby, but just with the cupped hand. این حالت فیزیوتراپی پشت رو میتونید در حالت دیگری هم هست، مثل موقعی که بخواید آروغ بچه رو بگیرید انجام بدید و بچه رو در آغوش گرفته در حالت آروغ مانندگیری و پشتش رو به کمک همون دست‌های فنجانی خودتون دفع میکنید. So just to summarize, the infant manual chest PT is 4 positions. به صورت خلاصه فیزیوتراپی دستی شیرخواران زیر 1 سال 4 حالت مختلف داره. Right side, left side, front and back. راست، چپ، جلو و عقب. Never over bare skin or thick clothing. هیچ وقت بچه رو لخت نکنید یا بیش از حد نپوشونید. Never after eating. هیچ وقت بعد از غذا خوردن طفل این کار رو انجام ندید. And the percussion is 2 minutes per position. و دفع کردن باید 2 دقیقه برای هر یک از این حالت‌ها انجام بشه. Okay, so now our baby has grown up to be a toddler. خب حالا بچه ما بزرگتر شده و یک طفل نوپایی هست که معمولاً بین 1 تا 3 ساله هست. Between 1 to 3 years of age. 1 تا 3 سال معمولاً سنش هست. The major difference in your chest PT regimen is going to be the addition of vibration. تنها تفاوتش با شیرخواران زیر 1 سال در اینه که در این گروه سنی ما تکنیک ارتعاش یا لرزش رو هم برای اینها میتونیم استفاده کنیم. Because you only are supposed to do vibration when the toddler breathes out, is why you don't do vibration for very small babies because their respiratory rate is too fast. خب علتی که ما تکنیک ارتعاش رو در شیرخواران استفاده نمی‌کنیم چون که اونها تعداد تنفسشون خیلی زیاد هست و امکان این که برای تکنیک ارتعاش باید حتما در زمانی باشه که کودک در حال بازدم هست. بنابراین این در بچه‌های شیرخوار عملاً امکان اجرایش نیست. The other difference is that once they're a toddler, sometimes you will get a cough during the chest PT that you may have not gotten so much when they were smaller. و نکته دیگه که باز وجود داره اینه که در موقعی که ما عمل ویبریشن رو انجام میدیم ارتعاش رو در حین بازدم
اون طفل ممکنه که مقداری ترشحات و خلط داشته باشه که بخواد سرفه کنه و این برای بچه‌های زیر 1 سال مشکل تر هست کنترلش و انجام شدنی نیست. So this is how you would do the chest PT with the addition of vibration. این حالا نمایش میدیم به شما که چطوری ما در بچه‌های نوپا تکنیک ارتعاش رو هم اضافه میکنیم به دق کردن. Percussion for 2 minutes, followed by vibration. So as the baby breathes out, you give a little pressure and you vibrate 3 times. خب همونطور که در تصویر مشاهده میکنید شما شروع میکنید اون عمل دق کردن رو برای 2 دقیقه انجام میدید و بعد در موقعی که کودک در حال بازدم هست دستتون رو میگذارید همونطور که در شکل میبینید با ارتعاش‌های ملایم و لرزاندن اونها کمک میکنید به خارج کردن ترشحات از مجاری تنفسی. So you'll do the front, 2 minutes, 3 vibrations. Side. قسمت جلویی رو 2 دقیقه پس انجام میدید و 3 بار هم اون رو تکرار میکنید. Side, 2 minutes, 3 vibrations. The other side, the same thing, 2 minutes, 3 vibrations. و در قسمت‌های پهلوی چپ، راست و چپ، سمت راست و چپ قفسه سینه هم به همین ترتیب که 2 دقیقه انجام میدید و بعد از هر 2 دقیقه 3 بار عمل ارتعاش رو روی کودک انجام میدید. And lastly, the back, 2 minutes and 3 vibrations. و قسمت آخر قسمت پشت هست که اون قسمت هم 2 دقیقه عمل پرکاشن رو انجام میدیم، عمل دق کردن و بعد از اون 3 بار تکنیک ارتعاش استفاده میکنیم. The other difference with toddlers is that they're moving around a lot more and may not be as cooperative. So you have to make sure that this is fun and it doesn't feel like punishment. خب نکته که در مورد کودکان نوپا باید دقت کنیم اینه که این بچه‌ها به خاطر که فعالیت بیشتری دارن و نمیتونن در یه جا قرار بگیرن باید بتونیم طوری این فیزیوتراپی رو انجام بدیم براشون که این به شکل یک سرگرمی براشون در بیاد و این خسته کننده یا آزاردهنده نباشه. So just to recap, the toddler chest PT is the same as the infant, except you're adding 3 vibrations per percussion position. بنابراین اگر به صورت خلاصه بخوایم بگیم تکنیک فیزیوتراپی در اطفال نوپای 1 تا 3 ساله مثل شیرخواران هست و این تفاوت که ما تکنیک ارتعاش و لرزش رو هم اضافه می‌کنیم بعد از هر بار دق کردن 3 بار ارتعاش رو انجام میدیم در اونها. And always remember the vibration is only done when the baby breathes out. حتما در یاد داشته باشید که باید تکنیک ارتعاش رو در موقعی که کودک در حال بازدم هست انجامش بدید. The vibration itself has to have pressure. You push in a little bit and you shake. Otherwise, you're not getting to the lung tissue. برای که یک نتیجه خوب از تکنیک ارتعاش بگیرید باید حتما دستتون رو بگذارید و کمی فشار بدید روی قفسه سینه و بعد بلرزونید اون قفسه سینه کودک رو تا بتونید بهترین نتیجه رو از فیزیوتراپیتون بگیرید. Okay, so now Marcia will demonstrate a teenage or adult manual chest PT. خب حالا مارسین تکنیک های فیزیوتراپی رو برای سنین بزرگتر در سن نوجوانی بهتون نشون میده. Okay, so now as we progress to an adult, we will be looking at 8 positions with also percussion and vibration for 2 minutes per position. We want to give adequate time between positions for coughing. خب حالا که میخوایم فیزیوتراپی رو در مورد بزرگسالان بهتون نشون بدیم و این هم شامل همون دق کردن و ارتعاش هست و
در 8 پوزیشن مختلف اون رو بهتون نمایش میدیم. So the first position is we have the patient sitting up. خب در قسمت اول فرد در حالت نشسته قرار گرفته در یک وضعیت مناسب. We will be starting over the apex of the lungs. خب از قسمت قله ریه شروع میکنیم. Again, just like Denise said before, you want to make sure that you're properly cupping your hand. همونطور که دنیس اشاره کردن باید دستتون رو به صورت مناسب به شکل فنجان در بیارید برای این تکنیک. You're cupping in the general area. So just because my hands are here doesn't have to mean that you have to be in the exact same spot. و دستتون رو در اون قسمت عمومی پشت کمر در قسمت بالا همونطور که در تصویر مشاهده می‌کنید در اون قسمت باید قرار بدید. The idea behind this is because my hand size is going to be different than the parent's hand size, and also how it will reflect on the patient's body, because I want to create a very good seal. خب ممکنه سایز دست‌ها متفاوت هست و دستی که شما استفاده می‌کنید برای فرزندتون ممکنه سایز متفاوتی داشته باشه. برای این می‌خوایم مطمئن بشیم که اون ناحیه مورد نظر و مناسب رو پوشش بدیم در فیزیوتراپی. Normally, we would have the patient much closer to me for my back comfort. You don't want to be leaning as far as me right now. It's just because of the demonstration purposes where we are. در حالت عادی اون فرد بیمار خیلی به ما نزدیکتر هست برای انجام فیزیوتراپی که تسلط داشته باشیم و در این حالت فقط من برای نمایش هست که فاصله مقدار زیاد هست. So position 1, again, top of the lung, the apex, 2 minutes. خب 2 دقیقه قسمت فوقانی ریه رو، قله ریه رو عمل دق کردن انجام میدیم برای مدت 2 دقیقه. Then we have the patient breathe in and puff 3 times. And as they exhale, you vibrate. خب از بیمار بخوایم که نفس بکشه و نفسش رو بیرون بده و بعدش سرفه بکنه. As I'm vibrating, I almost do a very gentle overpressure, gently pressing down into the skin as I vibrate. موقعی که عمل ارتعاش رو انجام میدید بسیار نرم و ملایم کار رو انجام میدیم نرمش رو. Position number 2 is sometimes we will put a pillow here in the front of the patient and have them lean forward. در حالت دوم معمولا یک بالشتی رو در جلوی بیمار قرار میدیم، حالتی که بالشت رو بغل کرده و یکم بیمار رو خم میکنیم به سمت جلو. My hand placement will be around the scapula. دستمون رو در ناحیه کتف بیمار قرار میدیم. Basically, a little bit lower down than position number 1. حدوداً کمی پایین‌تر از ناحیه‌ای که برای پوزیشن اول استفاده می‌کردیم. Same thing, 2 minutes followed by 3 vibrations. هم مثل همون حالت اول 2 دقیقه دق می‌کنیم و 3 بار ارتعاش و لرزش رو انجام میدیم. The next position, we have to be very mindful, especially for females, due to the breast tissue. پوزیشن سوم پوزیشنی هست که باید احتیاط بکنید بیشتر به خصوص در مورد خانم‌ها به خاطر بافت سینه‌شون باید رعایت دقت بیشتری انجام بشه. Of course, we don't want to be very low on the breast tissue, but also we don't want to be too high, so we're over the trachea. خب در این حالت نه اینکه فیزیوتراپی رو خیلی پایین بخوایم انجام بدیم که در زیر ناحیه مورد نظر باشه، نه اونقدر بالا که ناحیه تنفس بیمار رو ما درگیر کنیم. This is where it is very important for a therapist or a parent to find out what is the most comfortable position. خب برای فیزیوتراپیست یا اون شخصی که میخواد این کار انجام بده خیلی مهم است که
بهترین پوزیشن رو انجام. ببخشید آقای کرمانی میشه صداد میکروفونتون میوت کنید؟ متشکرم. Go ahead. So this is position number 3. این پوزیشن سوم هست همونطور که می‌بینید. Usually the person is leaned back a little bit. معمولاً کمی از بیمار بخوام که به عقب تمایل پیدا کنه. The modification of it is they could be a little bit on their back. و تغییر در موقعی هست که بیمار رو میتونیم به پشت بخوابونیم و در اونجا باز تکنیک رو انجام بدیم. Finally, we always want to ask if the patient has a port. So if there is a port here, we do not clap over the port. دقت کنید که اگر بیمار شما دارای پورتی هست داخل بدنش یا روی پوستش اینا باید مواظب باشیم که اون قسمت رو دست نزنیم. So that's the end of position number 3. این هم پوزیشن سوم بود. Next, we have the patient lie on their side. در حال پوزیشن چهارم از بیمار میخوام که روی پهلو بخوابه. And as you can see, Denise brought her hand up above her head. همونطور که در تصویر می‌بینید دنیس دستش رو بالای سرش قرار داده. This is to expose the tissue in the armpit region. این برای این هست که اون بافتی رو که مورد نظر هست برای فیزیوتراپی قفسه سینه ما به راحتی ببینیم. As previously stated, we do not clap below the rib cage, not to make the patient uncomfortable. همونطوری قبلا گفته شد زیر قفسه زیر دنده ها ما باید مواظب باشیم که هیچ عملیاتی انجام نشه به خاطر خطری که ممکنه وجود داشته باشه. So again here I will clap for 2 minutes trying to really stay in the armpit region. 2 دقیقه باز همین منطقه رو عمل دق کردن انجام میدیم. Sometimes patients can become very sensitive under the armpit region, so you want to start gently and then increase your force to the patient's comfort. بعضی بیماران به خاطر حساسیتی که در ناحیه وجود داره باید با یک تمرین خیلی ملایم براشون شروع کنیم و به تدریج قدرتش رو میبریم بالا تا جایی که شخص بیمار احساس راحتی داره. Once more, after 2 minutes, we have 3 breaths. Deep breath in and breathe out. بعد از 2 دقیقه عمل دق کردن و وایبریشن از بیمار بخوام که 3 بار نفس بکشه داخل و بیرون بده. Now we move on to position number 5. The patient rolls forward a little bit on the side. برای حالت پنجم از بیمار میخوام که کمی در حالت که روی پهلو خوابیده کمی خودشو به سمت جلو خم کنه. Nicely exposing the posterior side of the rib cage. و باید قسمت پشتی دنده ها کاملا در دسترس باشه و به وضوح دیده بشه. Same thing, 2 minutes of clapping followed by 3 vibrations during exhalation. و همونطور که گفته شد 2 دقیقه عمل دق رو انجام میدیم و بعد از اون 3 بار عمل ارتعاش رو انجام میدیم و بعد از اون هم عمل سرفه‌ها و خروج ترشحات. And again, avoiding passing under the rib cage because we'll clap over the stomach area and that tends to be very uncomfortable for patients with CF. مجددا تاکید میکنم که قسمت شکم بیمار رو هیچ وقت فیزیوتراپی نکنید و تا لمس نکنید که برای بیمار ممکنه بسیار غیر قابل تحمل باشه. So this was position number 5. این پوزیشن شماره 5 بود. We do the same thing on the other side, but we will not present this now. That will be position 6 and 7, but you do exactly the same 2 positions on the other side.
بنابراین دو پوزیشن بعدی هم دقیقاً عین همین هست، منتها در سمت دیگر بیمار هست و پوزیشن 6 و 7 دقیقاً مانند همین دو پوزیشن قبلی بود. تکرار می‌کنیم. The final position is on the stomach. پوزیشن آخر موقعی است که بیمار روی شکم دراز میکشه. Usually we ask the patient if they are able to tolerate lying on their stomach. معمولاً ازشون میپرسیم که آیا توانایی تحمل این وضعیت رو دارن یا خیر. If you have a G2, we do place patients on their stomach, again, as long as the patient is comfortable. اگر که خب باید چک کنیم که بیمار اگر لوله‌های شکمی داشته باشه یا چیز داشته باشه که مانع از انجام فیزیوتراپی باشه که باید بدونیم و خب انجام ندیم، در حدی که فقط شخص بیمار قابل تحمل است براش. The hand placement is at the lower part of the rib cage. موقعیت دستان در این حالت در قسمت پایینی قفسه سینه و بالاتر از شکم هست. So this is where I will clap again for 2 minutes. 2 دقیقه دفع می‌کنیم. And vibrate 3 times during exhalation. و 3 بار هم از حالت تکنیک ارتعاش استفاده می‌کنیم که و همزمان می‌خوایم که بیمار سرفه کنه و خلطشو بیرون بده. This is also through all these positions, as you have noticed, we did not use the position where the head is below the level of where the feet are. So we do not perform a Trendelenburg position. همونطور که دقت کردید ما در هیچ کدوم از این پوزیشن ها سر بیمار رو پایین تر از بدنش قرار نمیدیم، در حالت اون پوزیشن ترندلنبرگ که سر بیمار پایین تر باشه. We have seen a negative effect on reflux. وقتی که بیمار سرش پایین‌تر قرار میگیره اون پدیده ریفلکس گوارشی اتفاق میفته براش. So Trendelenburg position can actually exacerbate gastroesophageal reflux disease components. بنابراین اگر که اون فیزیوتراپی رو با تکنیک درستش انجام ندید باعث به تشدید حالت ریفلکس در بیمار میشه. So that is through the 8 positions for an adult. Again, let's start just a quick review. First, we start at the apex of the lung, position 1. خب یک خلاصه برداری میکنیم. اولین پوزیشنی که انجام میدیم روی قله های ریه هست. Position 2, the patient leans forward and we clap around the scapular region. در پوزیشن دوم ما روی ناحیه کتف بیمار فیزیوتراپی رو انجام میدیم. Position 3, front of the chest. قسمت در پوزیشن سوم در قسمت جلویی قفسه سینه هست. 4, 5, 4 و 5 رو و 6 6, و 7 7 on the رو side, and در 8 طرف on the بیمار side. و پوزیشن 8 که رو به شکم هست و پشت قفسه سینه رو انجام میدیم فیزیوتراپی. So that completes all the 8 positions for an adult or teenage patient. بنابراین این 8 پوزیشنی است که ما برای نوجوانان و بزرگسالان میتونیم استفاده کنیم در فیزیوتراپیشون. Okay. So next we will move into breathing exercises and posture. خب حالا میخوایم در مورد تمرین‌های کنترل تنفس و وضعیتی صحبت کنیم. So for learning purposes, maybe we, because I have a mask on and Denise will be breathing away from me, just so you can visualize how this is performed. خب به خاطر که شما بهتر بتونید ببینید من از دنیس خواستم که ماسکشو برداره چون من پشت سرش هستم و خطر چندانی نداره. So the Huff cycle is a very easy on-the-go method to allow the patient to independently perform airway clearance. خب تکنیکی که به نام تکنیک هاف خونده میشه تکنیک خیلی طلایی هست برای پاکسازی راه‌های هوایی. So there are 2 types of Huffs. دو نوع از این تکنیک هاف وجود داره. But the whole process just involves 3 steps.
و کل پروسه 3 مرحله طول میکشه. The first step is a low volume, low velocity cuff. خب مرحله اول مرحله است که با حجم کمتر و شدت کمتر انجام میشه. What we have is ask the patient to breathe in and hold their breath for 3 seconds. از بیمار میخوایم که یک نفس کوتاهی بکشه و اون رو برای 2 تا 3 ثانیه نگه داره. Afterwards, they exhale by trying to squeeze all of the air out of their lungs. و بعد از اون ازش میخوایم تا با تمام توان همه هوای داخل ریه‌اش رو خارج بکنه از ریه ها. We repeat this 3 times. این مرحله رو 3 بار تکرار میکنیم. خب ممکنه که بیمار در طول این مرحله دچار سرفه بشه. But you keep on trying to repeat the steps. بنابراین مرحله رو باید تکرار کنیم. If they did not cough during the 3 breaths, they make themselves cough. اگر که مکانیسم سرفه خود به خود اتفاق نیفتاد، ازش میخوام که خودش سرفه بکنه. After step 1, we go to a high volume, high velocity cough. پس از مرحله اول، مرحله دوم حالتی است که با حجم بالا و شدت بالا استفاده میشه. Basically, we like to tell the patient, pretend like you're fogging up the mirror. این حالتی است که از بیمار میخوایم، مانند حالتی است که میخوایم در آینه اون ها بکنه و نفس خودشو بده تو آینه برای ایجاد مه، غبار. So as you see, Denise is taking a deep breath in and quickly, forcefully letting it out. همونطور که میبینید دنیس یه نفس عمیق میکشه و بعد از اون خیلی سریع و با دهن باز این نفس رو میده بیرون. Again, we do this 3 times. و این تکنیک رو، این مرحله رو هم 3 بار تکرار میکنیم. If by this time the patient wasn't stimulated to cough, we have them try to cough. اگر که مکانیسم سرفه خود به خود اتفاق نیفتاد، از بیمار میخوام که خودش سرفه کنه و تحریک کنه ریه‌شو. The patient can repeat this either 5 to 10 cycles or up to 5 minutes. بیمار میتونه 5 تا 10 بار این تکنیک رو امتحان کنه یا 5 دقیقه. The idea behind this is the low volume, low velocity puff brings up secretions from the small airways to the larger airways. ایده پشت این تکنیک برای اینه که موقعی که بیمار از حالت حجم کم و شدت کم استفاده میکنه، اون ترشحات رو از مجاری هوایی کوچک به مجاری هوایی بزرگتر میاره. And then the high volume, high velocity puff brings it even higher up to the laryngeal area, so the patient does not have to have a too forceful of a cough to get it out. و ببخشید مرحله دوم که با حجم بالا و شدت بالا هست، اون ترشحات رو از قسمت‌های پایین‌تر میاره به مجاری بزرگتر و این باعث میشه که بیمار برای بیرون کردن این ترشحات نخواد خیلی انرژی و توان زیادی بگذاره، که خلط رو بیرون میکنه از مجاری. So a very simple method that does not rely on devices that the patient can perform independently. خب این همونطور که دیدید یک تکنیک خیلی ساده و قابل اطمینان هست که نیاز به هیچ دستگاه و وسیله‌ای هم نداره و خیلی راحت قابل انجام هست. Okay, so now we'll just move to the last topic, which is posture. خب حالا بخوایم در مورد تمرین‌های وضعیتی صحبت کنیم براتون. Having the adolescent child with CF or even the adult or teenager complain of pain is very common. خب همونطور که میدونید در بچه‌هایی که سیستیک فایبروسیس هستن، چه در سنین پایین‌تر یا بالاتر، داشتن درد یک چیز خیلی شایعی هست. Sometimes they complain of pain because of coughing,
And that's why it's important to utilize techniques like the huff cycle to minimize the force that the minimize the pain that the coughing will cause. خب بعضی وقتا این دردی که کودک تجربه میکنه به خاطر سرفه‌های زیادی هست که داره و اون تکنیک هاف که استفاده کردیم، تکنیک آه کردن که استفاده کردیم برای همین است که تعداد سرفه‌ها رو کمتر میکنه و درد بچه رو آرومتر میکنه. The other common report is back pain. یکی از مشکلات شایع دیگه در اینها درد ناحیه پشت هست. As well as neck pain or headaches. و همچنین درد گردن و سردرد. There are numerous thoughts as to why this happens. It could be because of the vitamin D deficiency. It could be because of their habitual posture or a combination. خب علت‌های مختلفی ذکر میشه براش. بعضی وقت گفته میشه که کمبود ویتامین دی ممکنه باعث این میشه. بعضی موقع به خاطر اون وضعیت بدن اینها است که ایجاد درد میکنه. So regardless of why it's caused, let's try to be more mindful of how the kids are sitting in position. خب بدون در نظر گرفتن که چه چیزی علت اون هست، ببینیم چه کار میتونیم بکنیم که این ناراحتی رو برای بچه‌ها کمتر بکنیم. For an infant, you want to try to not have them in a car seat unless they are traveling, because the car seat causes a curve within the back that can not only cause back pain potentially with the baby, but also reflux. خب یکی از نکات اینه که استفاده از اون صندلی بچه در ماشین برای اینها زیاد خوب نیست، چون هم باعث درد پشت اینها میشه و هم اون حالت ریفلکس گوارشی اینا رو تشدید میکنه. So now I want everyone to do an activity. Either you're sitting or standing. I want you to slouch as far over as you can in the worst posture that you can. خب همونطور که در تصویر میبینید میتونید البته نشسته یا ایستاده باشه و خم میشیم به جلو و انداممون رو به سمت جلو شل میکنیم. Now everyone take a deep breath. بعد نفس عمیق همزمان میکشیم. Couple of times. چند بار تکرار میکنیم تنفس عمیق رو. Now I want everyone to stand up straight. بعد بدنمون رو راست میکنیم. And now take a deep breath. و یک نفس عمیق میکشیم. Just that activity alone can show you that it's much easier to get air within your lungs when you're standing up straight or sitting straight than it is if you're slouched over. خب این برای این که ببینید وقتی که شما راست نشستید یا را مستقیم ایستادید بهتر میتونید نفس بکشید تا موقعی که بدنتون رو خم کردید به سمت جلو و حجم ریه کم شدید. So try to make it a habit to create a very upright and appropriate posture for the kids, whether they're playing, sitting, or just standing. خب بس باید سعی کنیم که بچه‌ها رو آموزش بدیم که در موقع نشستن، بازی کردن یا هر جا که هستن اینا در وضعیت مناسبی بدنشون رو قرار بدن که بتونن برای نفسشون بهتر باشه. And lastly, as far as exercise, just in general, try to make sure that they're cross-training so that they're not causing too much stress on one joint. و از نظر تکنیک‌های ورزشی باید از تکنیک کراس ترینینگ استفاده کنیم، آموزش متقابل که فقط یک مفصل رو روش کار نکرده باشیم. So if they're playing things like soccer or cricket, make sure they're also swimming or running, something that's different so that way their joints have a time to rest. خب ورزش‌های مختلف رو پس باید در نظر بگیریم، مثل ورزش کردن، فوتبال کردن، بیسبال کردن، شنا کردن تا قسمت‌های مختلف بدنشون رو درگیر کرده باشیم. And last thing for more teenagers and adults, a very easy posture exercise. We'll do this quickly together. You have your patient either sitting or standing. What they do is they bring their shoulders up
As the shoulders are up there and they're retaining this position, you turn so that the palms are facing forward. In this position, you move your shoulders back, down, and now you bring your hands onto your lap. This allows the shoulders to move back and down where we want to open up that chest wall. And this is where we would want our teenagers to be either studying at the desk or working on the computer. Great is also for adults. So this is an easy method to teach our patients to improve their position during the day. So as they're learning. Okay. Would you please repeat it step by step so I can translate? It was too much for me. Okay. So again, let's do shoulders up. Okay. خب شونامون رو بالا میاریم در تکنیک آخر. Palms forward. کف دستا رو به جلو و کشیده. Shoulders back. شونا رو میبریم عقب. Shoulders down. شونا رو پایین میاریم. Hands onto the palm, onto the lap. و بعد کف دستمون رو روی پاهامون میگذاریم. To allow the shoulders to move back and down. تا اجازه بدیم که شونه هامون نرم‌تر شده باشه. So it's a quick method to get into a proper posture. این یک روش سریع هست تا به wضعیت مناسب بدنمون برسه. Okay. Any questions? اگه سوالی دارید بفرمایید. دوستان عزیز، اگر که امیدوارم اولا که استفاده کرده باشید و متوجه شده باشید. اگر سوالی هستش بفرمایید. و این دو نفری که آقایون و خانمی که فیزیوتراپی انجام دادن هر دو واکسن زدن، برای همین میبینید که تونستن ماسکشون رو در بیارن یا پلو هم بشینن. ما حدود 5 دقیقه وقت داریم. میتونید سوالتون رو بفرمایید در مورد همین فیزیوتراپی. وقت که تموم شد میتونید اینا رو بفرستید برای منشی من و من تا اونجایی که بتونیم جواب خواهیم داد. بفرمایید، خواهش میکنم. سلام خانم دکتر، خسته نباشید. از شما آقای پروفسور صادقی و تیم خیلی خوبتون نهایت تشکر رو دارم که برای ما این همه وقت گذاشتید بابت آموزش خوبتون. مرسی ازتون. مرسی مهچی جون، مرسی، خیلی ممنون. I'm sorry, Denise and Morrison, they're asking, is it possible to show the last movement again? The one that you opened the chest? Sure. So, thanks. دوباره سوال، بله، الان اینو نشون میدم خدمتتون. So I will be standing sideways. Denise will be facing you, so we do it together. So first you bring your shoulders up. خب ابتدا شونه‌هاتون رو بالا میارید. Turn your palms so they're facing forward. کف دستاتون باید رو به سمت جلو باشه. Move your shoulders now back. حالا شونه‌هاتون رو به عقب برمیگردونید. Let them drop. و اجازه میدید که بیفتن. And then you bring your hands forward. بعد دستاتون رو به سمت جلو میارید و رو پاتون قرار میدید. So the idea for this is to allow those shoulders to move back and down to improve posture, and you want to repeat this through the day. ایده پشت این هست که شونه‌هاتون بتونن حرکت عقب و افتادگی رو انجام بدن تا وضعیت بدن در وضعیت بهتر و مناسبتری قرار بگیره. We even do it as we work on the computers all day. So as we write notes, eventually we all normally slouch. خواهش می‌کنم اینو مرتب انجام بدید در طول روز. خانم دکتر مرسی بابت فیزیوتراپی. خیلی ممنون، متشکرم هستم. خانم دکتر ممنون از تیم شما و پروفسور صادقی عزیز و همکارای عزیزتون. ممنون، یه دنیا تشکر. خواهش می‌کنم. I would like to thank everyone, Denise, Marcin, Dr. Samipur, Dr. Raisi, Kathy, Bean, everyone. There was a suggestion. I'm going to talk in Farsi. خیلی ممنون از همه همکاران، از همه شرکت کننده ها. امیدوارم که راه درست فیزیوتراپی رو یاد گرفته باشین. این بدون دستگاه میتونین هر موقع به راحتی انجام بدین. همینطور اگر موقعی که این فیزیوتراپی رو انجام میدین یک سطل یا یک کاسه‌ای باشه که این خلطتون رو بدین بیرون
اینو قورت ندین اونم خیلی کمک خواهد کرد. سلام خدمت آقای دکتر، خانم دکتر و دوستانی که زحمت فیزیوتراپی رو کشیدن. خانم دکتر من یه سوال داشتم از دوستان، اون اینه که ما بچه‌هامون خیلی وقتا این سرفه رو انجام نمیدن، یعنی خیلی کنده نمیشه. آیا این ایراد محسوب میشه توی انجام فیزیوتراپی؟ یعنی ممکنه ما فیزیوتراپی رو درست انجام ندادیم که اینطوری شده، یا اینکه نه بحث فیزیوتراپی نیست و بسته به شرایط بیمار ممکنه که بیمار هیچ خلطی نداشته باشه؟ ممنون میشم اینو توضیح بدید. بستگی به شرایط بیمار داره. اگر بیمار هیچ موقع خلطی نداشته باشه خب نمیتونین خب نمیتونه داشته باشه، ولی اگر میبینین که خلط داره ولی نمیخواد بیرون بده، ممکنه از نظر اون خودش رفتارش باشه که خوشش نیاد خلطشو بده بیرون. بعد اینو باید براش راهنمایی کنیم که اگر خلطشو میده بیرون خیلی راحت‌تره، خیلی بهتره. چون اگر خلط یه خواهشی هم داشتم. یه خواهشی هم داشتم. بله بفرمایید. میبخشید خانم دکتر، خواهشی که داشتم اینه که این ویدیوی این جلسه رو میتونید در اختیار دوستان بذارین، چون من حالا خودم خیلی شرایطی واقعا تو سرویس بودم، داشتم میرفتم سمت شرکت، نتونستم با جزئیات حرکات رو ببینم. امکانش هست این ویدیو رو یه شکلی به دست بچه‌ها برسونیم که همه استفاده کنن؟ امیدوار هستم. سعیمون رو میکنیم حتما. آقای دکتر صادقی، من یه سوالی داشتم که خانواده ها میپرسن، اینه که بچه ها تا چه سنی میتونن خلط بدن بیرون؟ از چه سنی شروع میتونن بکنن خلط دادن بیرون ها؟ معمولا 4 سالگی به بعد میتونن خلط بدن بیرون. و زودترش هم حتی تو بیماران CF هم میشه میشه داد. بستگی داره که چقدر اینو باید بهشون از نظر سایکولوژیکلی بهش بگیم که این خوبه که خلطشون رو بدن بیرون و این خلطو موقعی که سنشون پایین تر باشه بعضی موقع استفراغ میکنن. بعد مواظب باشین که خلط رو با استفراغ کردن اینا رو با هم دیگه بتونیم تشخیص بدیم. آقای دکتر یه سوال دیگه هم داشتم از دوستان، اینه که ما توی ایران خیلی‌ها این دست رو که استفاده میکنن با اون حالت برای دق زدن میگن که خب ایجاد درد میکنه. بعد از یه ماسکای بیهوشی هست استفاده میکنن که یه بالشتکایی داره و اینو باد میکنن، از اونها داره استفاده میشه بسته به جثه بچه، حالا سایزهای متفاوتش. این آیا تفاوتی داره با اون دست انجام بدی یا با استفاده از این وسایل؟ Mars and Denise, they're asking whether if some people when they use their hands they complain of pain, but when they use a cup like a mask, face mask, then they have less pain. Yes. Yeah, they can. It's very. The cup helps them not to deviate their wrists. When they use the cup, it's usually more neutral. But for us, because we have done this for so long, we use our hands. But you can use a cup; it's fine. Yes, it's perfectly fine, and it's normal for the hand to hurt because you're utilizing those intrinsic muscles of the palm. So to keep this position is very difficult for someone who's not normally doing it. That's why we also teach family members to try to practice during the day on their thigh. It's a very easy method so that you learn over time. Also asking the patient is complaining of pain, not the person doing the. Oh. Well, yeah. I mean, a lot of times parents unfortunately slap with a flat hand instead of a cupped hand, so they might complain of pain. So you can usually the cup they don't complain of pain, but with the hand, yes, they could, but they have to learn. So they can utilize both. And like we said, it doesn't have to be super forceful. معمولا میگن اگر دستتون رو اگر به صورت کاسه‌ای نگه دارین درد نداره. موقعی که دستتون رو فلت نگه میدارین اون موقع است که درد ایجاد میشه. به خاطر همین خواهش می‌کنم خیلی تمرین کنین در طول روز که این زیاد فشار نیاد به دستاتون، برای اینکه خیلی از خانواده‌ها بعدها همینو میتونن آرتروز روی دستاشون و روی مچشون بگیرن. این خیلی جای مهمی هستش که حواستون به این باشه.
یه سوال دیگه در مورد خواب بود و فیزیوتراپی در خواب. خواب همینقدر مهمه که فیزیوتراپی مهمه. شما موقعی که فیزیوتراپی رو در موقع خواب میدین، اون خوابش دیستراپت میشه. به خاطر همین این باید فیزیوتراپی یه چیز روزانه جزء برنامه روز باشه و به خاطر همین بهتره که موقعی که بچه خواب نیست انجام بدیم. They were asking whether it's good to have the physiotherapy during sleep, and I said sleep is as important as physiotherapy. You don't want to disrupt sleep, so that's the. سوالی پرسیدن که چند بار اینو در روز انجام بدیم؟ 2 بار، مینیمم 2 بار، ولی اگر exacerbation داشته باشن تا 4 بار. But sometimes, Dr. Sadeghi, the infants may fall asleep during chest PT, so don't get that confused with interrupting sleep. Oh, yes, yes. It's okay. Yes. Usually in Iran, they don't have newborn screening, so you don't have infant. It's usually older kids. Okay. But you're absolutely right. آقای دکتر یه سوال دیگه هم داشتم. این دوستمون که فیزیوتراپی رو انجام میدادن با هر دو تا دست اولا میزدن و خیلی با سرعت، یعنی اون 2 دقیقه‌ای که ایشون اگر با همون سرعت انجام بدن فیزیوتراپی رو، واقعا ما بخوایم مقایسه کنیم فکر کنم ما تو 5 دقیقه انقدر ضربه نمیزنیم. اینم میشه به من بگین که این بحث آموزشیش بود یا نه با همین سرعت باید انجام بدیم؟ نه خیر، با این انجام میدن با این سرعت. They're asking about your the way your technique was because of you were doing more efficiently and really good speed. They said that your technique, probably your 2 minutes is their 5 minutes. It takes time to learn. It takes time. It's okay. That's our practice. ببخشید راجب همین فلوتر و اروبیکا هم پرسیدن. آقای دکتر شما یه صحبتی میکنید که میگن آیا جایگزین فیزیوتراپی هست یا ولی اینم میخواید که حتما انجام بدن؟ هر کدومش که راحت تره. ما براتون به صورت منیوال به شما یاد دادیم که هیچ دستگاهی لازم نداشته باشه. ولی خب اگر فلوتر دارین، اروبیکا دارین، چست وست دارین، هر کدومش که براتون راحت تره به صورت پرسونالایز مدیسین میشه. اونو شما خودتون با پزشک و تیمتون مشورت کنین، هر کدوم برای شما راحت تره میتونین انجام بدین. سلام خانم دکتر، آقای پروفسور، و تشکر میکنم از تیم بسیار خوبتون. ببخشید یه سوال داشتم. میخواستم بگم که این ویبریشن من اصلا خیلی مشکل دارم، نمیدونم چه جوریه این ویبریشن که خیلی با سرعت زیاد هست و اگه میشه یکم صحبت کنین در این مورد این ویبریشنه و اگه وقت داشتین در مورد چه ورزش‌هایی برای این بچه‌ها انجام بدینم چیکار کنید. اگه تونستین حتما انجام بدید. Denise Marson, they want you to review that vibration if you don't mind. Sure. Vibration. Okay. So deep breath in, and then you give a little pressure down and you vibrate. نفس عمیق میکشید و بعد ما قفسه سینه رو فشار میدید به صورت ملایم پایین. Okay. There usually is a little gentle overpressure, very gentle pressing in, very gentle in. خیلی ملایم باید فشار بدید، خیلی ملایم باید فشار رو استفاده کنید. همینطوری به ترتیب فشارش رو زیادتر میکنیم موقعی که فشار میدیم. If you don't press in, you're doing this. اگر که فشار ندید این حالت فقط انگار دارید مالش میدید و محسوب نمیشه. باید خوب فشار بدید اونطور که در تصویر می‌بینید. در مورد ورزش هم اگر هر ورزشی که بتونن انجام بدن که 40 دقیقه بتونن به صورت ایروبیک اکسرسایز باشه اون میتونه جایگزین بشه. ولی شما شما در روز 2 بار فیزیوتراپی رو میخواید، ورزش اضافه بر اونه، درسته؟ ورزش میتونه یکی از فیزیوتراپی رو جایگزین بشه اگر
اگه چقدر باشه دوریشنش؟ نیم ساعت تا 40 دقیقه ورزش. نیم ساعت تا 40 دقیقه ورزش میتونه یکی از فیزیوتراپی ها رو جایگزین باشه. نیم ساعت تا 40 دقیقه. متوجه شد. It's past 9. Yes. خب دوستان ساعت از 9 هم گذشته. همه برن سر کار. روز خیلی خوبی براتون آرزو می‌کنم. خانم دکتر و خانم دکتر عزیزم می‌خواستم درباره وقت خیلی زیادی که برای ما گذاشتید تشکر کنم. مزاحمتون نمیشم. خدا نگهدار. ممنون، متشکرم هستم. خیلی ممنون. به خدای بزرگ میسپارمتون. Thank you very much team. You did a wonderful job. Thank you. Thank you. Bye.